یک جا باید این چرخه متوقف بشه، چرخه خشونت و خیانت. حالا در زندگی همه ما گاهی وقتا فرصت‌هایی بوده که احساس می‌کنیم از دست دادیم، انتخاب‌هایی بوده که احساس می‌کنیم که اگر اونها بودن وضعیت زندگی ما شاید امروز متفاوت‌تر بود. اما این آگاهی رو داشته باشید که تمام این داستان‌ها بر اساس یک اتفاقه و یک انتخاب. وقتی که شما هر دوراهی که قرار میگیرید رو از هر کدوم برید، همیشه تصورتون این هستش که ممکنه اون راه دیگر راه بهتری بوده باشه، اما هیچ تضمینی وجود نداره که اون راه بهتریه. به نام خدا، با درود و مهر، رایا کاکاوند هستم، میزبان شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط عاطفی بین انسان‌ها می‌پردازیم. امیدوار هستم که از مطالب پیج لذت ببرید و اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت و سابسکرایب از پیج خودتون حمایت کنید. با سپاس. در ادامه اپیزود قبلی در مورد روابط بسیار عالی که میتونیم در کنار همدیگه داشته باشیم و تجربه کنیم، یک وجه دومی هم وجود داشت، راجع به اینکه انتخاب ما ممکنه اشتباه باشه. این که ما اشتباهمون رو متوجه بشیم و هر لحظه از اون اشتباه عبرت بگیریم و ازش خارج بشیم هیچ ایرادی نداره. این به معنی این نیستش که با اولین ناسازگاری شما هم بنا به ناسازگاری بگذارید. گفتم خدمتتون که باید خودتون رو همگام و همقدم نشون بدید، در راستاش تلاش بکنید، همدلانه، تا بتونید به اون تفاهم لازم برسید و اون رابطه رو لذت بخش کنید. اما گاهی وقتا ما درگیر آدم‌های اشتباه میشیم. آدم‌هایی که خودشون رو انسان‌های بسیار خوبی نشون میدن، ظاهرسازی میکنن و اون درون خشن خودشون رو پنهان میکنن. اما این آدم‌ها صبرشون خیلی کمه. یعنی به نزدیکترین فاصله ممکن اون اعلان خطرها رو از خودشون بروز میدن، چون نمیتونن خودشون رو کنترل بکنن. هر چقدر سعی میکنن که با شخصیت صبور، مهربان و یا آدمی باشن که از نظر وجهه اجتماعی معقول به نظر برسن، اما در ریزترین نکته ها و گفتگوهای فیمابین خودشون رو نشون میدن و اون ذات اصلی خودشون رو به نمایش میگذارن. خب در ابتدای امر ممکنه این اتفاق بر یک گفتگو یا یک جر و بحث شروع بشه و یک توهین‌های خیلی مختصر آغاز میشه که بلافاصله اون آدم شروع میکنه به عذرخواهی کردن و این توجیه رو میاره که من اصلا این خصلت رو ندارم و از دهنم در رفته و یا توجیهاتی از این قبیل. اگر با همچین موردی برخورد کردید، مطمئن باشید که این آدم بر اساس اون چیزی که در درونش هست داره خودش رو ابراز میکنه و اون چیزی که داره الان به عنوان عذرخواهی به شما ارائه میده مطمئناً فقط برای ماسمالی کردن خطاشه. بعد از اون اگر شما به این اتفاقه هی دامن بزنید و هی بخواید وارد جزئیات بیشتری از این آدم بشید، اون وقت به نکات تاریکتری که در وجودشون هستن پی خواهید برد. این آدم ها سعی میکنن کنترلگر، سلطه‌جو باشند و روی شما کنترل کامل داشته باشند. وقتی که این آدم ها رو میبینید از اونها به شدت فاصله بگیرید، چون بعد از گذشت چند ماه از رابطه مطمئناً این اتفاقات تشدید میشه و ممکنه به توهین و خشونت کلامی ختم بشه. و وقتی که این شما هستید که سازگاری پیدا میکنید با این تحقیرها و توهینها، این فرصت رو به طرف مقابلتون دادید که یک قدم بیشتر جلو بیاد و خودش رو محق‌تر بدونه نسبت به کنترل شما در این رابطه. ممکنه یواش یواش خطرات برای شما بیشتر بشه، یعنی درگیر یک ارتباط خشن‌تر بشید. توهین‌ها ممکنه رکیک‌تر بشه، ممکنه برخوردهای فیزیکی به وجود بیاد و با اولین اخطاری که شما یا اولین برخوردی که وارد مرحله فیزیکی شدید، مطمئن باشید که این اتفاق سرانجام خوشایندی رو نخواهد داشت. ببینید خیلی از خانواده‌ها، مخصوصا در خانواده‌های ایرانی، میان برای اینکه اون نفر سرکش خانواده رو به قول معروف مطیع بکنن یا بر این باور هستن که اگر براش زن بگیریم خوب میشه،
مطمئن باشید که همچین اتفاقی نخواهد افتاد. 1 در میلیون ممکنه. هیچ چیزی از قاعده استثناء مستثنی نیست. پس این رو مطمئن باشید که در جهان هم آدم‌هایی هستند که برخلاف روال همیشگیشون در یک رابطه مطیع و رام شدن و بسیار بخشنده و مهربان عمل کردند. قضاوت کلی راجع به آدم‌ها ندارم، اما اعلان خطرها رو به شما میگم. وقتی که خشونتتون فیزیکی بشه و شما ادامه رابطه بمونید، اون وقتی که باز هم پا رو فراتر میذارن و اون وقت درخواست‌هایی از شما دارن که شما نمیتونید به اونها تمکین کنید. این اتفاق داره در جامعه ما به سهولت میفته و من دارم در ارتباطاتی که پیرامونم هست و بررسی هایی که انجام میدم اونها رو میبینم و متاسف میشم برای اینکه آدم‌ها تن به چه چیزهایی میدن برای اینکه شهامت عبور از یک رابطه بد رو ندارن، شهامت خروج رو ندارن، توهین رو میشنون، تحقیر رو میبینن، خیانت رو میبینن، برخوردهای فیزیکی و آسیب‌های فیزیکی رو متحمل میشن ولی خروج نمیکنن. خب طبیعتاً طرف مقابل هم به خودش هر لحظه جرأت و جسارت بیشتری میده که پاشو فراتر بذاره و مرحله بعدی رو برای شما به جهنمی سخت‌تر تبدیل کنه. وقتی که درگیر آدم‌هایی با این خصوصیات اخلاقی میشید، 2 دسته آدم وجود داره. یک دسته آدم‌ها هستن که این خشونت یا این تحقیر یا این کنترلگری و سلطه‌جویی رو تحمل میکنن برای اینکه انتفاعی دارن و برای اینکه اون منفعت رو از دست ندن تحمل میکنن. نمونه‌های بسیار زیادی هم در جامعه ما بوده و هست. در فیلم‌های مختلفی یا در گزارشات مختلفی یا در شبکه‌های اجتماعی مطمئناً به گوشتون رسیده و باهاش برخورد داشتید. آدم‌ها تحمل میکنن برای اینکه شاید یک روزی اتفاق بهتری بیفته. تحمل میکنن برای اینکه به انتظار دارن که شاید اون انسان تغییر بکنه که این اتفاق هم به ندرت ممکنه حاصل بشه. اما چیزی که در نهایت وجود داره این هستش که فارغ از انتفاعاتی که از اون رابطه برای شما داره، ضررهای بیشمار بیشتری رو برای شما به ارمغان میاره. پس هر لحظه خروج از این رابطه مسموم به شما کمک میکنه تا انسان کمتر آسیب دیده‌ای باشید در جامعه‌ای که هیچ تضمینی وجود نداره که نفر بعدی بهتر از نفر قبلی باشه. در دسته دوم آدم‌هایی هستن که شهامت خروج و جرأت خروج از این رابطه را ندارن. به دلایل مشخصی که خدمتتون در اپیزود 1 و 2 عرض کردم. این آدم‌ها زمانی که میخوان شما رو تحت کنترل خودشون قرار بدن، در ابتدا عزت نفس و شخصیت شما رو خرد میکنن و با تحقیرهای کلامی سبب آزار شما میشن و شخصیت شما رو از بین میبرن و شما رو در حد کوچکترین چیزی که در جهان وجود داره پایین میارن و خودشون رو بزرگ میکنن تا شما از اونها یک بت بزرگ بسازید برای خودتون و شروع به پرستیدن این بت کنید. زمانی که اطرافیان شما به شما اعلان خطرها رو میگن، اون آدم وقتی که متوجه میشه که دارید شما آگاه و هوشیار میشید نسبت به خطرات، اون وقت سعی میکنه دایره اطرافیان شما رو محدود بکنه و شما رو از دوستان و خانواده‌تون جدا بکنه تا تسلط بیشتری به روی شما و رابطتون داشته باشه. وقتی که این کارها رو با شما انجام داد، اون وقت زمان اون هستش که دیگه شما مطیع هستید و نه شهامت و نه جرأت و نه توان خروج از این رابطه رو دارید. سالها ممکنه در این رابطه ها بمونید، آسیب ببینید و خدای نکرده عواقب جبران ناپذیر رو متحمل بشید. شاید در 1 سال گذشته من بالغ بر 600 پرونده جنایی رو گوش کردم، مطالعه کردم و پیرامونش فکر کردم. در اغلب روابطی که در این جنایت ها وجود داشته، بالغ بر 80% به بالا قاتل یک طرفین از پارتنرها بوده، یا دوست پسر یا دوست دختر یا همسر یا یک نفر از خانواده درجه 1. این واقعیتیه که در تمام دنیا وجود داره. خیلی هم به ملیت و مذهب و نژاد و ریشه هم ربطی نداره. اما وقتی که میبینم که آدم‌ها چقدر میتونن در قبال اتفاقاتی که داره براشون میفته
بی تفاوت هستن یا توان تغییر رو ندارن، این دردناکه و ممکنه به عقوبت بسیار دردناک و جبران ناپذیری ختم بشه. خب چرا خود انسان نیاد خودش رو از این باطلاقی که داره آروم و آهسته درش فرو میره خودش رو بکشه بیرون و شرایطی رو مهیا بکنه که بتونه از اون رابطه سمی خارج بشه. همه ما این فرصت رو داریم که برای یک بار هم که شده خودمون ناجی خودمون باشیم و از این باطلاق خودمون رو بیرون بکشیم. فقط کافیه که بخوایم. خواستن شدنه، خواستن توانستن نیست. ببینید وقتی که وارد یک رابطه سمی میشید خیلی اتفاقات هستش که سبب میشه که شما رو در اون رابطه نگه داره. اگر از من جدا بشی هرگز نمیتونی وارد یک رابطه دیگه با یک کیفیت بهتر بشی. همه آدم ها شبیه منن و شما رو با این توجیه در اون رابطه نگه میداره. این اتفاق برای اکثر آدم ها داره میفته و بدون اینکه بدونن خواسته یا ناخواسته تحت استیلای طرف مقابلشون قرار میگیرن و از این بابت ذره ذره آسیب میبینن بدون اینکه خودشون متوجه بشن. زمانی به خودشون میان که آستانه تحملشون به قدری پایین اومده که ممکنه دست به کارهایی بزنن که عواقب نادرستی براشون داشته باشه. وقتی که از اعلان خطرها صحبت میکنیم، وقتی که اولین درگیری فیزیکی، کلامی یا رفتار جنسی خشن رو از طرف مقابلمون دریافت میکنیم، باید این آمادگی رو داشته باشیم که هر لحظه میتونه این رابطه خطرناکتر بشه و خدای نکرده منجر به یک اتفاق بد. اما وقتی که شما در این رابطه هوشمندانه رفتار بکنید و از نظر عاطفی یا از نظر اقتصادی یا از نظر روانی خودتون رو از آدمی که خودش رو به شما تحمیل کرده بتونید جدا بکنید، اون وقتی که این فرصت رو دارید که با یک نگرش جدیدی به زندگیتون نگاه بکنید و فرصت‌های پیش روتون رو دریابید. همه ما در زندگیمون بارها و بارها ممکن اشتباهاتی رو انجام داده باشیم، وارد رابطه‌های نادرستی شده باشیم، ضربات جبران ناپذیری زده باشیم یا خورده باشیم. این قاعده برای همه ما هست. ما آدم‌ها متاسفانه زمانی که از یک رابطه آسیب دیده بیرون میایم، بر اساس آن چیزهایی که در اون رابطه تجربه کردیم، میخوایم انتقام رو از نفر بعدی بگیریم. یعنی میریم وارد یک رابطه خوب دیگه میشیم، اما تمام اون دغدغه‌ها، عقده‌ها و تمام آسیب‌ها رو میایم روی نفری که واقعا هیچ گناهی نداره پیاده میکنیم و بعد میبینیم که این داستان، این اتفاق تکرار شد، اما این دفعه شما هستید که آسیب زننده هستید به واسطه آسیب‌هایی که خوردید. نمیشه خورده گرفت، چون آدم‌ها بر اساس آن چیزی که برشون تحمیل میشه رفتار میکنن. وقتی که شما بدونید که میتونید کنترلگر باشید، سلطه‌جو باشید و کنترل طرف مقابلتون رو به دست بگیرید، چرا از این موقعیت استفاده نکنید؟ و همیشه آدم‌ها معمولاً در رابطه‌های بعدیشون سمت آدم‌هایی رو انتخاب میکنن که مجذوبشون شدن. یعنی شما در رابطه قبلی که آسیب دیدید، شما طرفی بودید که جذب نفر اول بودید، در اون آدم هضم شدید، آسیب دیدید و حالا خارج شدید و حالا جذابیت هایی دارید. بر اساس اون جذابیت ها یک آدم بیخبر از همه جا به سمت شما گرایش پیدا میکنه و شما با تجربه‌ای که دارید که متاسفانه تجربه خوبی هم نیست، سعی میکنید همون اتفاقات رو سر اون آدم بعدی پیاده کنید، بدون اینکه بدونید این چرخه داره یک چرخه بزرگ میشه و اون آدم هم ممکن از شما جدا بشه و همون اتفاقات و تجربیات رو سر نفر بعدی بیاره. این صحبت هایی که دارم میکنم به این واسطه هستش که ما در گذشته در نسل پدرانمون و مادرانمون این اتفاقات وجود نداشت. یعنی اکثرا آدم ها یا با یک ارتباط ساده دوستی خیلی معمولی یا به صورت سنتی یا به صورت فامیلی ازدواج میکردن، هیچ گونه شناختی، هیچ گونه توقعی، هیچ گونه تجربه متفاوتی از حتی مسائل زناشویی نداشتن، وارد اون میشدن و فکر میکردن همه چیز همینه و تو اون زندگی سالها میموندن. حالا شاید خیلی ها متارکه کردن بعد سالها و یا شاید خیلی هاشون هم همچنان در ادامه اون زندگی خوب یا بد هستن.
اما نسلی که امروز ما داریم راجبش صحبت میکنیم نسلی هستش که تنوع رو تجربه کرده. یعنی وقتی که وارد یک رابطه میشه و اون چیزهایی که میخواد رو به دست نمیاره، این شهامت رو در خودش پیدا میکنه که بلافاصله وارد رابطه دیگه‌ای بشه یا همزمان وارد 2 رابطه یا چند رابطه بشه، چون هیچ گونه تابو و یا هیچ خط قرمزی و محدودیتی برای خودش قائل نیست. وقتی که ما اینجور آدم‌ها رو می‌بینیم هرگز نمیتونیم اونها رو قضاوت بکنیم، چون نمیدونیم که چه بلایی سرشون اومده یا چه چیزهایی رو تجربه کردن یا از سر گذروندن. اما اون چیزی که در نسل خانوادگی قدیمی ما وجود داره، در نسل پدران و مادر بزرگ‌ها و پدر بزرگ‌های ما، اون مطیع بودنه، اون سازگار بودنه، اون هماهنگ بودنه، میبینید 40 سال، 50 سال و 60 سال در یک زندگی مشترک ادامه داشته. چرا؟ چون اون شخص از روز اول در ارتباط جنسی حتی با اون آدم قرار گرفته، خوب یا بد، کم یا زیاد، همون رابطه رو دیده و هیچ گونه نگرشی راجع به رابطه دیگه، به نوع دیگه یا شکل دیگه ای نداره. اما نسل امروز که خود من هم شاملش میشم و از این قاعده مستثنا نیستم، اینطوری هستیم که خب روابط متعددی با آدم‌های مختلفی داشتیم و الان معیار استانداردهای ما هر کدوممون متفاوت شده. وقتی از یک نفر که خیلی آدم خوبی هم هست، از نظر عاطفی، از نظر روانی، از نظر جنسی و یا از نظر اقتصادی کاور نمیشیم، اون وقتی که دنبال یک چیز دیگه میگردیم، دنبال یک نفر دیگه میگردیم. خب ما باید این زنجیرهایی که آسیب زننده هستن و نسل بعدی ما رو دارن به تباهی میکشونن و یک جا قطع بکنیم. اینکه در یک رابطه موندن یا نموندن تصمیم شماست. اگر دوست دارید که یک رابطه خوب رو تجربه بکنید، تمام اون تجربیات بد گذشته‌تون رو کنار بگذارید و با یک آگاهی از تجربیاتتون با نفر بعدی وارد رابطه بشید و سعی کنید اون رو سازنده، پویا و مانا کنید. نه اینکه بخواید تمام اون فشارها رو روی نفر بعدی و اون هم به نفر بعدی و همینطور الی آخر. در مورد اتفاق جنسی هم که بین آدم‌ها وجود داره و اون تنوعی که مزه‌اش رو تجربه کردن، اون وقت این آدم‌ها میان و میبینن طرف مقابلشون از نظر جنسی اون قدرت و توانایی ارضا کردن اونها رو از نظر جسمی، جنسی و روانی نداره. خب طبیعتاً چیکار میکنن؟ وارد رابطه سوم میشن، یعنی شروع میکنن به خیانت کردن. این زمانی هستش که شما رو مطیع خودشون کردن، به روی شما سلطه دارن و حالا از با شما بودن دیگه لذت نمیبرن و دنبال این هستن که یک نفری رو جایگزین شما بکنن و شما رو از گردونه خارج بکنن. این اتفاقیه که داره به صورت خیلی وحشتناک در جامعه امروز و یا نسل زدی که ازش صحبت میشه اتفاق میفته. اگر ما اینجا صحبتی رو انجام میدیم به واسطه این هستش که نه خود من شخصا بچه پیغمبر باشم، نه، برای اینکه از یک نسلی میترسم که قرار فردا خانواده های این سرزمین رو تشکیل بدن، روابط عاطفی و انسانی ما رو و اون چیزی که ما رو به رشد و تعالی میرسونن رو بزرگ بکنن و به جامعه تحویل بدن. این اتفاق داره به صورت خیلی نامحسوس و زیرپوستی در جامعه ما اتفاق میفته، تابوها داره شکسته میشه و این اتفاق بسیار ناخرسندی است. خب اون آدم هایی که از نظر اخلاقی و خانوادگی و تربیتی بر یک اصول و پایبند قانون مدار و اخلاقی قرار دارن، تحمل ادامه این رابطه را ندارن و با طلاق گرفتن و متارکه کردن از این رابطه خارج میشن. اما اون هم دچار آسیب‌های اجتماعی خودش میشه، یعنی به عنوان یک خانم یا یک آقا درگیر و متحمل اتفاقاتی میشه که خیلی براش جذابیتی نداره. ممکنه روزهای اول از آزادی که به دست آورده لذت ببره، اما در مرور زمان میبینه که اون چیزی رو که از دست داده یک بخشی از وجودش رو هم با خودش کنده و برده. خب ما الان داریم راجع به آدم‌هایی صحبت میکنیم که در روابطه‌ای که با هم دارن سمی رفتار میکنن، سلطه‌جو هستن، خیانتکار هستن، خشونت بالایی دارن
و ما به عنوان یک انسان آگاه و آزاد باید این نکته را در نظر بگیریم که همه ما زمانی برای جبران همه چیز داریم، اما اندک و محدود. بیایم خودمون رو با یک شرایط جدیدی آشنا بکنیم و اطرافیانمون بیشتر توجه بکنیم، عقده ها و اون کمبودهای خودمون رو بر دیگران تحمیل نکنیم. اون وقت این اتفاق برای همه ما آسان‌تر میگذره. یک جا باید این چرخه متوقف بشه، چرخه خشونت و خیانت. حالا در زندگی همه ما گاهی وقتا فرصت‌هایی بوده که احساس می‌کنیم از دست دادیم، انتخاب‌هایی بوده که احساس می‌کنیم که اگر اونها بودن وضعیت زندگی ما شاید امروز متفاوت‌تر بود. اما این آگاهی رو داشته باشید که تمام این داستان‌ها بر اساس یک اتفاقه و یک انتخاب. وقتی که شما هر دو راهی که قرار میگیرید رو از هر کدوم برید، همیشه تصورتون این هستش که ممکنه اون راه دیگر راه بهتری بوده باشه، اما هیچ تضمینی وجود نداره که اون راه بهتریه. پس در مسیری که قرار میگیرید ازش لذت ببرید، از آسیب‌ها جلوگیری کنید و آگاهانه از زندگیتون لذت ببرید. ما یک بار به دنیا آمدیم، یک بار قرار زیست کنیم، یک بار قرار زندگی کنیم، لذت ببریم، تجربه کنیم، تفریح کنیم و شاد باشیم و در نهایت به آرامش برسیم. اگر بخوایم تمام این فرصت کوتاه زندگی 70 80 90 ساله خودمون رو با این درگیری ها خودمون رو به چالش بکشیم، میبینیم که عمرمون رو سپری کردیم بدون اینکه به یک هدفی یا یک سرانجامی رسیده باشیم. در مورد موضوع خیانت در اپیزود بعدی مفصل باتون صحبت میکنم، اما اینو یادتون باشه که آدم‌ها سعی میکنن که شما رو تحت کنترل خودشون قرار بدن. حتما از این آدم‌ها فاصله بگیرید و نگذارید که شما رو خورد کنن. ببینید در یک رابطه سالم، آدم اگر وقتی در یک اتفاقی حتی خطا کرده باشه، طرف مقابلش با بزرگواری اون رو میبخشه و فراموش میکنه و دیگه تحقیر نمیکنه، سرزنش نمیکنه، چون سرزنش کردن هیچ فایده‌ای جز تخریب و از بین بردن اعتماد به نفس طرف مقابل نخواهد داشت. وقتی که ما در مورد یک موضوعی تکرار بکنیم و طرف مقابل رو دائما مورد سرزنش قرار بدیم، هیچ چیزی رو به خودمون اضافه نمی کنیم و تمام اون چیزی که در طرف مقابل وجود داره رو از بین میبریم. این نشون دهنده یک رابطه سالم و پایاست. وقتی که از خودگذشتگی هامون رو به جا خرج بکنیم، نه همیشه، نه به هر دلیلی، اون وقتی که اون رابطه قشنگه. اما اگر بخوایم این داستان رو برعکس انجام بدیم، مطمئناً آسیب میزنیم هم به روح و روان خودمون هم به طرف مقابل، چون تمام این دوره رو ما داریم با هم سپری میکنیم. هر آسیبی که به اون میزنیم، هر فحش و تحقیر و توهینی که میکنیم، خودمون هم مورد اون تشنج و اون ارتعاشات منفی قرار میگیریم و خودمون هم بدون اینکه بدونیم آسیبش رو تجربه میکنیم. ولی میگم ما الان همگی دنبال این هستیم که در یک موقعیت‌های قرار بگیریم، از موقعیت استفاده بکنیم، اون رفاه و انتفاع حالا اقتصادی، مالی و اجتماعی رو تجربه بکنیم و تن بدیم به هر چیزی که وجود داره. و در این بین آدم‌هایی وجود دارن که سوء استفاده‌گر هستن. آدم‌هایی هستن که میان با ظاهر فریبنده شما رو به سمت خودشون جذب میکنن، شما رو تحت تاثیر قرار میدن و برای یک شب با شما بودن به شما چیزی رو ارائه میدن که فرداش از اون هیچ خبری نیست و شما در یک توهم و یک حباب به سر میبرید و بعد دچار سرخوردگی میشید. میبینید که اون چیزی رو که میخواستید فقط یک وهمی بوده که در یک شب برای چند دقیقه داشتید و از دست دادید. پس باید هوشیار باشیم نسبت به انتخاباتی که انجام میدیم، نوع رفتاری که میکنیم و صداقت و وفاداری که در یک رابطه خواهیم داشت. امیدوار هستم که مطالب مفید فایده بوده باشه. اگر سوالی یا کامنتی راجع به این موضوع با من به اشتراک بگذارید ممنون میشم. خوشحال میشم که با افتخار پاسخگویتون باشم و با سابسکرایب کردن کانال کمک بکنید که این کانال بیشتر دیده بشه و دوستان بیشتری از اون بهره مند بشن.
براتون بهترین ها رو آرزو مندم. شاد و پاینده